امشب در 24 زنده از مقر سازمان ملل در نیویورک رئیس تشکیلات خودگردان فلسطینی در مجمع عمومی سازمان ملل گفته حماس نقشی در دولت آینده فلسطینی نداره. إننا نرفض ما قامت به حركة حماس في 7 أكتوبر. محمود عباس با محکوم کردن حمله 7 اکتبر گفته آماده همکاری با ترامپ برای اجرای طرح صلح غزه است. رویترز میگه آمریکا به پیام‌های جمهوری اسلامی در هفته‌های اخیر جواب نداده. تهران میگه ابراز تمایل واشنگتن برای مذاکره فریبکارانه است. و گزارش‌های تازه از تلاش تهران برای گسترش برد موشک‌ها همزمان با افزایش تنش‌های دیپلماتیک. اسوسییتد پرس میگه ایران آزمایش موشکی اعلام نشده انجام داده. از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر به شما از نیویورک. محمود عباس رئیس تشکیلات خودگردان فلسطینی ساعتی پیش اینجا در مجمع عمومی سازمان ملل متعهد شد برای اجرای طرح صلح غزه با دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا، عربستان سعودی، فرانسه و سازمان ملل همکاری کنه. عباس در سخنرانی ویدئویی حملات 7 اکتبر رو محکوم و تاکید کرد غزه بخشی جدایی ناپذیر از فلسطین و حماس نقشی در اداره اون نخواهد داشت. ما در گذشته گفتیم و تکرار می‌کنیم که نوار غزه بخش ناگسستنی کشور فلسطین هست و ما مسئولیت کامل برای اداره و امنیت اون پیاده خواهیم کرد. حماس نقشی در دولت غزه نخواهد داشت. حماس و دیگر گروه‌ها باید که سلاح‌های خودشون رو به حکومت ملی فلسطین بسپارند به عنوان بخشی از رویه‌ای که به موجب اون نهادهای یک کشور با یک قانون و یک نیروی امنیتی قانونی بنا خواهد شد. تکرار می‌کنیم که ما یک کشور غیر مسلح نمی‌خوایم. استفان دوجاریک سخنگوی سازمان ملل متحد از داخل مقر این سازمان به ما پیوسته. آقای دوجاریک ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. با اینکه ایالات متحده آمریکا به رئیس تشکیلات خودگردان فلسطینی محمود عباس روادید نداد که به اینجا بیاد، اما در پیام ویدئویی که امروز از او شنیدیم هرچند به شدت به اسرائیلی‌ها تاخت اما از طرح صلح آقای ترامپ استقبال کرد. حملات 7 اکتبر رو هم به شدت محکوم کرد. آیا فکر می‌کنید به یک صلح پایدار در غزه الان بعد از این جنگ خانمانسوز نزدیک شدیم؟ فرداد، قبل از هر چیز ممنونم از دعوت از من. خیلی خوشحالم که با شما هستم. واقعا جای تأسفه که آمریکا ویزا نداد به پرزیدنت عباس، اما همونطور که گفتید و همه دیدند بالاخره موفق شد که به این ترتیب سخنرانی کنه. اتفاقی که اینجا داره میفته در سازمان ملل، کنفرانس روز دوشنبه اینجا تمرکزش روی راه حل دو کشوری بود که خیلی وقته که دیر شده برای این قضیه، اما به اصطلاح هدفمون باید روی هدف اصلی باشه که همون راه حل دو کشوری است، ولی همزمان واقعیات کنونی غزه رو نباید فراموش کنیم. واقعیات بسیار دردناک، فلسطینی هایی که همچنان دارن کشته میشن، همچنان گرسنه هستند، همچنان از داروی کافی بی بهره هستند و البته گروگان ها هم هنوز اسیر هستند. در بیرکل همه تلاشش رو خواهد کرد برای اینکه خواستار یک آتش بس بشه. همونطور که خودتون هم اشاره کردید پیچیدگی‌های بسیار زیادی وجود داره. هرچند آقای عباس گفت در آینده غزه حماس جایی نداره، ولی بالاخره هنوز هم کنترل اون باریکه تا اندازه‌ای در دست حماس هست. در کرانه باختری هم شهرک‌نشین‌های غیرقانونی اسرائیل همچنان رو به گسترش. چقدر اینها چالش برانگیز هست برای صلح کوتاه مدت و احتمالاً در تصویر بزرگتر تشکیل کشور فلسطینی و چه نقشی سازمان ملل میتونه بازی کنه؟
خب فرداد کاملا درست میگید. وضعیت واقعا پیچیده است. بگیم پیچیده است تازه کم گفتیم. چیزی که ما میخوایم ببینیم اینه که یک کشور فلسطینی یکپارچه داشته باشیم که تشکیلات خودگردان به عنوان دولت نماینده مردم فلسطین به رسمیت شناخته بشه. اما برای اینکه به اونجا برسیم قبل از هر چیز باید از این جنگ خارج بشیم، آتش بس برقرار بشه، یک دولت واحد هم در غزه و هم در کرانه باختری بر سر کار بیاد و باید که شهرک‌سازی ها هم متوقف بشه. شهرک‌سازی ها دارن واقعیاتی رو ایجاد میکنن که به تدریج دارن ایده راه حل دو کشوری رو نابود میکنن و همزمان گزینه دیگری هم نداریم. راه حل تک کشوری ممکن نیست برای مردم فلسطین و حتی در همسو با منافع مردم اسرائیل هم نیست. آقای دوجاری، قبل از اینکه بزنم برید میخوام یک سوالم در مورد ایران ازتون بپرسم. درست زمانی که هواپیمای رئیس جمهوری ایران عازم اینجا بود، رهبر جمهوری اسلامی در سخنرانی گفتش که مذاکره با آمریکا هیچ نتیجه نخواهد داشت و به طور کلی مذاکره با آمریکا رو رد کرد. میدونم که نگرانی‌های زیادی در منطقه وجود داره برای شروع یک جنگ دیگر. آیا شما فکر میکنید که راه حل دیپلماتیک برای برنامه هسته ایران به بنبست رسیده و چقدر نگران یک رویارویی دیگر هستید بین اسرائیل و ایران؟ قطعاً که ما نگران هستیم از هر واقعی که بتونه به یک جنگ دیگری منجر بشه و منطقه رو از این هم بی‌ثبات‌تر کنه. هنوز جای دیپلماسی هست. فکر می‌کنم مهمه که جمهوری اسلامی و اروپایی‌ها و آمریکایی‌ها از این فرصت استفاده کنن، از این چند روز یا چند ساعت باقی مونده استفاده کنن، تلاش کنن برای یک راه حل دیپلماتیک برای مسئله برنامه هسته ایران. ممنونم از شما. استفان دوجاریک، سخنگوی سازمان ملل متحد، از داخل مقر این سازمان همینجا در منهتن نیویورک. رویترز میگه در هفته‌های اخیر چندین پیام از ایران از طریق واسطه‌ها برای از سرگیری مذاکرات به واشنگتن منتقل شده، اما آمریکایی‌ها جوابی ندادند. دیشب اما استیو ویتکاف، نماینده ویژه ترامپ، گفت واشنگتن در حال گفتگو با طرف ایرانیه. در واکنش ساعتی پیش اسماعیل بقایی، سخنگوی وزارت خارجه ایران، گفته ادعای آمریکا درباره تمایل به دیپلماسی چیزی جز فریب و تناقض آشکار نیست. همه اینها در حالیه که پیت هگست، وزیر جنگ آمریکا، دستور داده صدها ژنرال و دریاسالار ارتش آمریکا هفته آینده در یک نشست فوری و بدون توضیح در پایگاه نیروی دریایی در ایالت ویرجینیا جمع بشن. همکارم آرش علایی همینجا در مقر سازمان ملل به ما پیوسته. سیگنال‌های خیلی متفاوتی از طرف ایرانی‌ها و آمریکایی‌ها داریم میشنویم. دیروز همین ساعت‌ها بود که آقای ویتکاف گفت با طرف ایرانی داریم چانه‌زنی می‌کنیم. ایرانی‌ها میگن که فریبکاری. رویترز میگه که اصلا پاسخی به پیام‌های تهران نمیدن. و میگویند ایرانی‌ها که در طول چند روز اخیر بارها دوباره پیغام دادن با آمریکایی‌ها و جوابی نگرفتن. تحلیل مطبوعات آمریکایی این است که این یک میکسی است از فشار و انعطاف سیاسی، در این حالی که ایالات متحده در حال فشار آوردن واقعی است به ایران از لحاظ مالی، از لحاظی که وزارت خزانه داری میرود دنبالشون، از لحاظی که می‌بینیم اینجا تو سازمان ملل الان انقدر محدودشون کردن که هتلشون کیلومترها فاصله دارد از اینجا و واقعا در یک اقدامی که در دولت‌های قبل ما یادمون هست که کنگره آمریکا همیشه می‌خواست انجام بگیرد ولی هیچ رئیس جمهوری انجام نداده بود. در این حد گروه ایرانی رو محدود بکنن، اجازه ندن خرید بکنن، اجازه ندن جایی بروند. این فشار خیلی جدی است، ولی در این حال دولت ترامپ می‌خواد نشان بدن انعطاف سیاسی دارد. صحبت‌هایی که آقای ویتکاف گفته است در برخی از رسانه‌های نزدیک به ماگا نشانه امید تلقی شده است از اینکه ممکن است هنوز راهی وجود داشته باشد که دیپلماتی هنوز بسته نشده باشد درش. و می‌دونیم صحبت‌هایی که آقای مکرون کرده، رئیس جمهوری فرانسه، که گفته است حتما مکانیزم ماشه فعال می شود، حتما تحریم‌های بین‌المللی علیه ایران باز می‌گردد. آقای ویتکاف به مطبوعات آمریکایی گفته است که این ایران رو در موقعیت بسیار بدی قرار می‌دهد. اگر این مکانیزم ماشه فعال بشه و تحریم‌های جهانی برگردد، امریکایی‌ها معتقدند جمهوری اسلامی در یک وضعیتی قرار می‌گیرد که شاید حتی دیگه غیر قابل بازگشت باشد. بنابراین واضح است که دولت ترامپ می‌خواهد قبل از اینکه داستان رو از لحاظ نظامی خیلی جدی‌تر کند،
ممکنه هزینه‌ای هم داشته باشد برای دولت آمریکا. تا قبل از اینکه به اون داستان برسد میخواد از لحاظ دیپلماتیک مطمئن بشود تمام راه‌ها امتحان شده است. حتی اگه اونجوری که تو میگی رهبر جمهوری اسلامی 2 روز پیش اومده باشد اون حرفا رو زده باشد، برای دولت ترامپ صحبت‌های خامنه‌ای، مخصوصا این صحبت‌ها که به قول تو درست قبل از اینکه هواپیمای رئیس جمهوری بشه، خیلی سمبولیک است و به نظر میاد برای مصرف داخلی است نه برای آمریکایی‌ها. اون چیزی که دولت ترامپ امیدوار است این گونه باشد، یعنی اینکه جمهوری اسلامی در تلویزیون و در تریبون یک شعارهایی بدهد، بعد بیاید اینجا یه حرفهای دیگری بزند که اون رو هم به این سادگی ها ما نخواهیم فهمید فعلا. اجازه بده بخشی از صحبت‌های مسعود پزشکیان رو هم بشنویم که اینجا در نیویورک با خبرنگاران صحبت کرد. ما که با آمریکا داشتیم گفتگو می‌کردیم، همون جایی که داشتیم گفتگو می‌کردیم حمله اسرائیل اجازه داد حمله، بعد خودش هم مداخله کرد، خودش هم گفت که من این کار رو کردم. ما که با آمریکا نشسته بودیم گفتگو کرده بودیم، برجام رو امضا کرده بودیم. کی پاره کرد؟ ما پاره نکردیم. ما تا 1 سال 2 سال باز همون رو داشتیم اجرا میکردیم. اروپا هم همراهی نکرد، یعنی همون چیزی رو که نوشته بودن پاره کردن. خب چگونه باید بپذیریم؟ با چه زبانی باید بگیم ما آماده ایم همون چارچوب‌ها رو اجرا بکنیم، به شما هم اجرا کنیم؟ با چه زبانی باید بگیم؟ به شکلی دوباره همون حرفایی است که در خود مجمع عمومی هم زد، در داخل ایران هم بارها تکرار کردن که این آمریکایی‌ها بودن که برجام رو پاره کردن. ما که داشتیم مذاکره می‌کردیم وسط مذاکره به ما حمله کردن، که شاید حتی روی کاغذ بعضی بگن حرفها خب خیلی هم غلط نیست، اما چه کمکی الان به اونها میکنه؟ چون این شرح مصیبت که تغییری در رویکرد آمریکایی‌ها یا اسرائیلی‌ها ایجاد نخواهد کرد. مظلومگرایی که یکی از تاکتیک‌های جمهوری اسلامی بوده است همیشه، مخصوصا وقتی در این شرایط قرار می‌گیرن که واقعا شرایط وانفسایی است. ببین این تحریم‌های بین‌المللی، مکانیزم ماشه فعال شدنش اجازه می‌دهد که به نیروهای آمریکایی، نیروهای ناتو یا هر نیروی نظامی دیگری که سازمان ملل اجازه بدهد که کشتی‌های جمهوری اسلامی رو متوقف کنن، که برن اونها رو چک کنن، اگر اسلحه حمل میکنن جلوشون رو بخوام بگیرن. بخشایی از این مکانیزم ماشه مربوط میشود به تحریم‌هایی که علیه فروش سلاح جمهوری اسلامی وجود دارد، که دوره بایدن اگه یادت باشه اجازه داده بودن بخش‌هایی از این تحریم‌ها در واقع اکسپایر بشه، منقضی بشه، که جمهوری اسلامی حالا یه خود سلاح هم بفروشه. تمام اونها جلوش گرفته خواهد شد. به معنی این خواهد بود که تمام این کشتی‌ها میتونه بازرسی بشه. میدونیم آمریکا داره حضور نظامی خودشو در همین حالی که صحبت میکنیم در منطقه خلیج فارس تقویت میکنه، تفنگداران بیشتری میفرسته. روزی یا هفته‌ای نیست که ما یک صحبتی از این که یک ناو هواپیما رو برای آمریکایی در منطقه پاپ کرده دیده شده، یا یک ناو جنگی و گروه جنگی دیده شده. همه اینا نشان دهنده این است که دولت ترامپ داره دست خودش آماده کرده است، آماده دیپلماسی است، میخواد صحبت کند. اگه جمهوری اسلامی عقب نشینی کند ممکنه گشایشی حاصل بشود در این داستان، ولی اگر نشود هم دولت آمریکا منتظر نمیماند ببیند جمهوری اسلامی چه میکند. و این شرحی که شما گفتید جمهوری اسلامی میاد اینجا و از خودش اینجا میاد میگه ما ضعیفیم و ما که گوش کردیم، در داخل جمهوری اسلامی حرفای دیگری میزنن. در داخل جمهوری اسلامی همونجوری که شما گفتی رهبر جمهوری اسلامی میگه این حق ماست، غنی‌سازی هم ادامه میدهیم و از هیچ کدوم از خطوط قرمز خودمون هم عقب نشینی نمی‌کنیم. ممنونم از تو. همکارم آرش علایی اینجا در مقر سازمان ملل متحد در منهتن نیویورک. همکار دیگرم کیان امانی هم از نزدیکی محل هتل اقامت هیئت ایرانی در نیویورک به ما پیوسته. کیان بیشتر به ما بگو در مورد رفت آمدهای هیئت ایرانی و دیدارهایی که در سطوح بالا مسعود پزشکیان داشته در این 24 ساعت گذشته. فرداد رفت و آمد چندانی وجود نداره. خودمون کاسبی خودمون رو کساد کردیم، به خصوص با این محدودیت هایی که دولت ترامپ براشون گذاشته. دیروز و امروز من فقط دیدم چند تا دیپلمات اومدن از این در پشتی بردنشون داخل، با پزشکیان دیدار کردن. یکشون آنتونیو بوستا بود، رئیس شورای اروپایی. بلافاصله بعد از اینکه اون رفت رئیس جمهور سوئیس اومد با پزشکیان، یک دیدار نیم ساعته تقریبا داشت، از همین در بردنش، بعد خارج شد. من حدس میزنم که سوئیس در این دیدار بهشون اعلام کرده اگه یک مذاکره اتفاق بیفته، گفتگوها ادامه داشته باشه، سوئیس میتونه که میزبان این گفتگوها باشه. به غیر رئیس جمهور سوئیس هم رئیس جمهور فنلاند و همینطور
رئیس جمهور بولیوی کسایی بودن که مسئول پزشکیان باهاشون ملاقات کرده، گفتگو کرده و به غیر پزشکیان عراقچی و کاظم آبادی و تخت روانچی هم دیدارهایی رو دارن. اونا بیشتر دیدارهاشون در بیرون از هتل هستش، برای ورود و خروج از اینجا استفاده میکنن، ولی دیدارهای اونا با مقامات سایر کشورها به نظر میاد که تو مقر اونا اتفاق افتاده. تنها رفت و آمدایی که میشه این هیئت همراهشون، اون کریم شیره‌ای هاشون حواس سیگار که میکنن میان اینجا یه سیگاری بکشن تا میبینم من هستم، یه 4 تا فوش میدن و سیگاره رو نصفه میندازن به شماره 3 برمیگردن بالا. سعید ایروانی هم نامه نوشته امروز به گوترش، به رئیس سازمان ملل، گفته که سازمان ملل کارشو درست انجام نمیده به خاطر اینکه این هیئت همراه پزشکیان نمیتونن رفت و آمداشون رو انجام بدن. آقای ایروانی، اون رفت و آمدها تموم شده. چشم چرونیاتون، خرید کردناتون، رستوران رفتناتون، بازدید از جاهای توریستی نیویورک، اون دوران گذشته. ترامپ به شما این اجازه رو نمیده. گوترش هم کار این نیست که شما به گوترش نامه نوشتی میگید که رفت و آمدهای اینا رو هموار کنه به جاهای مختلف. یک دیداری هم امروز بعد از ظهر گفته شده که پزشکیان خواهد داشت در این هتل. سالهای گذشته اگه یادمون باشه یک دیداری داشت با میگفتن سران گروه‌های مذهبی، گروه‌های مختلف. یه 4 تا یهودی رو می آوردن، یه 4 تا مسیحی رو می آوردن که بعداً معلوم شد بهشون پول میدادن، می اومدن کلی هدیه میدادن، اینجا راهیشون میکردن قبل اینکه جلسه تموم بشه. اون جلسه امروز برگزار نمیشه. گفتن که با سران گروه‌های مسلمان جلسه خواهد داشتش و یک دیپلمات اروپایی هم دیپلمات غربی هم امروز برگشته گفته که کاظم غریب‌آبادی معاون وزارت خارجه ایران خیلی آدم چشم چرونیه. گفته من چند بار با این کاظم غریب‌آبادی ملاقات کردم، با هم حرف زدیم، این فقط ظلم میزنه به سینه‌های من. کاظم غریب‌آبادی که قلم می‌دزدید، حالا دیپلمات‌ها میگن چشم چرونی هم میکنه. این اتفاقاییه که امروز افتاده. نیروهای امنیتی هم میبینید پرشمارن پشت هتل. وقتی هم من اومدم یکشون اومد به بهانه گفتگو شروع کرده چند دقیقه‌ای با هم حرف بزنه ببینه چی کارم کیم چیم، ولی امروز تا به حال مانع کارم نشدن، برخلاف دیروز که به محض اینکه دوربین رو میکاشتن میومدن ماشینای بزرگ و پشت سرم پارک میکردن به درخواست هیئت جمهوری اسلامی که تصویر پشت سر معلوم نباشه. امروز تا الان این کارا رو نکردم. برمیگردم به تو فردا. ممنونم. کیان امانی از نزدیکی محل اقامت هیئت ایرانی در نیویورک با ما. مرزاد بروجردی استاد علوم سیاسی در دانشگاه علم و فناوری میزوری از لس آنجلس به ما پیوستند. آقای بروجردی، چطور می‌بینید حرفای دیروز استیو ویتکاف رو وقتی میذاری کنار این پیام‌هایی که میگن ایرانی‌ها فرستادن بارها به واشنگتن اما جواب ندادن؟ بالاخره آمریکایی‌ها میخوان مذاکره کنن با تهران یا نه؟ عرض کنم که ببینید به نظر من مطبوعات امریکا میگن آقای ویتکاف عمدتاً یک آدم خیلی خوشبینی هست و همیشه سعی میکنه در بحران‌های غزه، ایران، اوکراین بخش مثبت مسئله رو ببینه، ولی واقعیتش اینه که به نظر من امریکا الان علاقه چندانی برای مذاکره با ایران نداره. میدونین به این دلیل که بازگشت تحریم‌های سازمان ملل یا همون مکانیزم ماشه به امریکا این اجازه رو خواهد داد که کنترل بکنه که آیا تحریم‌ها در آینده علیه ایران برداشته شوند یا نه. اختیاری که امریکا در حال حاضر نداره چون از برجام بیرون رفته بود، ولی با برگشتن مسئله مکانیزم ماشه این توانایی رو خواهد داشت و خب به هر حال میشه گفت که اینم یک پیامد منفی هست برای طرف اروپایی که اون قدرت چانه‌زنیشون کمتر خواهد شد. از سوی دیگر من فکر می‌کنم اروپایی ها هم علاقه چندانی به این ندارن که بخوان یک مذاکره دقیقه 90 بکنن. ببینید شراکت رو به گسترش ایران با روسیه در جنگ اوکراین جایی که سبب شده که اروپایی ها ایرانی ها رو به عنوان یک
تهدید جدی تلقی بکنن. این مسئله 10 سال پیش زمانی که برجام امضا شد به هیچ وجه وجود نداشت. از طرف دیگر روابط اقتصادی اروپا هم با ایران بسیار ناچیز است، بنابراین اینجوری نیست که بخوان بازاری رو بخوان از دست بدن. لذا وقتی که این دو تا فاکت رو ما کنار هم میذاریم، به نظر من منطقی این است که مگر اینکه ایران در این 1-2 روز باقی مونده بخواد واقعا یک پیشنهاد خیلی خارق‌العاده‌ای رو مطرح بکنه، منطقی است برای طرف غربی که بذارن مکانیزم ماشه فعال بشه و بعد ببینن که تبعاتش چیه. ارز ایران هرچی بیشتر هسته‌ای خواهد شد و مردم قدرت خریدشون رو از دست میدن و این مسائلی است که اونها دنبال خواهند. آقای بروجردی، بر کسی پوشیده نیست که جمهوری اسلامی کارنامه چندان درخشانی نداره، چه در مورد وضعیت داخلی و سرکوب‌هایی که وجود داره، چه در مورد وضعیت منطقه و جهان به واسطه گروه‌های نیابتیش، اقداماتی که در منطقه انجام داده. اما اینها رو اگر بذاریم کنار، حرفی که پزشکیان داره میزنه روی کاغذ شاید خیلی بیراه نباشه، نه؟ وقتی میگه که این ایالات متحده بودش که از برجام خارج شد، این اسرائیل بود که وسط مذاکرات ما و آمریکا به ما حمله کرد. میدونم که بخشی از این مظلوم نمایی داره ترجمه میشه، اما آیا از منظر دیپلماتیک نکات قابل توجهی تهران داره نمیگه که ما که حسن نیت دست کم در اول نشون دادیم، این طرفای غربی بودن که غیر قابل اعتماد بودن؟ نه درسته. ببینین به نظر من اینجا هر دو طرف باید انگشت اتهام بهشون نشون داده بشه. بله، از این لحاظ آقای پزشکیان راست میگه. به هر حال ترامپ بود که در دوره اول از برجام بیرون رفت، بعد سعی کرد که همین مکانیزم ماشه رو با اینکه از این توافق بیرون رفته بود فعال بکنه که خب طرفای اروپایی اون موقع بهشون این اجازه رو ندادن. و از سوی دیگه همونجوری گفتم فکر میکنم در این مدت هم طرفای اروپایی لزوما آنچنان به این اجزای برجام علاقه چندانی نداشتن، به خصوص بعد از این جنگ 12 روزه، چون دیدن که جمهوری اسلامی به ایران در واقع در موقعیت بسیار ضعیفی قرار گرفته و شاید در این بزنگاه بشه امتیازات بیشتری گرفت. اگر از لحاظ اخلاقی بخوایم به مسئله نگاه بکنیم، حرفایی که ایران میزنه عناصر بسیار مهمی از حقیقت درش هست، اما نگاه اخلاقی یک مسئله است، نگاه حقوقی این که مکانیزم ماشه و برجام در وهله اول چه شکلی نوشته شد که حالا چه اجازه هایی رو به طرفین میده که چه اقداماتی بکنن، مسئله کاملا جداست و ما این دوتا رو همواره نمیتونیم با هم دیگه مخلوط بکنیم و یکی رو جایگزین دیگری بکنیم. حالا این رو گفتم، ولی حتی اگر ایران از منظر دیپلماتیک هم محق باشه، آیا کارتی در دست داره، ابزاری داره، متحدی داره که بتونه فراتر از اعتراض و گله‌مندی از اقدامات اروپایی‌ها و آمریکا و اسرائیل کاری رو پیش ببره که شرایط رو تغییر بده روی زمین؟ من فکر نمی کنم. ببینین وقتی که آقای ماکرون میگه که تحریم ها باز خواهند گشت، آلمان میگه ما خوشبین نیستیم و آقای خامنه ای هم خب یه آب سردی رو میریزه روی هر گونه توافقی، اینها باید از خودمون بپرسیم خب ایران چی میتونه ارائه میکرد که نگاه عوض بکنه؟ تکیهش بر چین و روسیه یک اقدام قدیمی بوده که محدودیت‌های خودش رو داره نشون میده، اگرچه همین امروز هم شاهد بودیم که آقای اسلامی در مسکو اومدن و یک توافق دیگری بستن با روس‌ها برای تهیه کردن دیگر نیروگاه‌های اتمی ایران. از طرف دیگه اگر ایران می‌خواست واقعا از برگ اقتصاد بازی بکنه، بگه من یک کشوری هستم با 90 میلیون شهروند و بنابراین میتونه بازار بزرگی باشه برای محصولات اروپایی و امریکایی، ولی به نظر میاد که حتی این کارت رو هم نتونستن باش بازی خوبی بکنن برای اینکه طرف مقابل رو ترغیب بکنن به اینکه حاضر باشه امتیازاتی بده در روند این مذاکرات. بنابراین من حقیقتا فکر میکنم که آنچنان آسی در دست ندارن در این مرحله، به خصوص بعد از این فاش شدن ناتوانایی‌های نظامی که در جنگ 12 روزه برملا شد. ممنونم از شما. مهرزاد بروجردی، استاد علوم سیاسی در دانشگاه علم و فناوری میزوری از لس آنجلس با ما.
اسوسییتد پرس میگه تصاویر ماهواره تحلیل شده از سوی این خبرگزاری نشون میده جمهوری اسلامی هفته پیش احتمالاً یک آزمایش موشکی اعلام نشده در پایگاه فضایی امام خمینی در استان سمنان انجام داده. گزارش میگه آزمایش در سکوی دایره‌ای انجام شده که پیشتر محل پرتاب‌های مهم برنامه فضایی جمهوری اسلامی بوده. جمهوری اسلامی به طور رسمی این پرتاب رو هنوز تایید نکرده. همکارم اردوان روزبه اینجا در روبروی مقر سازمان ملل متحد به ما پیوسته. چه بیشتر میدونیم در مورد این آزمایش؟ خب گزارشی که در واقع اسوسییتد پرس کار کرده ارجاع میده به بعضی از تحقیقات از جمله تحقیق بنیاد دفاع از دموکراسی‌ها که تاکید میکنه جمهوری اسلامی پس از جنگ 12 روزه استراتژی خودش رو در ارتباط با فعالیت‌های هسته‌ای خودش عوض کرده. اشاره بکنم اظهارات وزیر دفاع جمهوری اسلامی عزیز نصیرزاده دقیقاً ارجاع به این مسئله میده که میگه ما بعد از جنگ مدل کار خودمون رو تغییر دادیم. حالا مسئله‌ای که اینجا به وجود میاد این هستش که تحلیلگران امنیتی میگن جمهوری اسلامی مسئله مهمش از بین رفتن سرویس‌های میکسرهای سیاره‌ای هستش که اونا داشتن که در عملیات آمریکا و اسرائیل اینا از بین رفتن و حالا مهمتر میشه اینجا که بدونیم وقتی جمهوری اسلامی توان شلیک موشک رو نداشته باشه فعالیت هسته‌ایش نمیتونه ارزشمند باشه. بعضی از کارشناسان بر این باور هستن که جمهوری اسلامی پس از جنگ 12 روزه به این باور رسیده که اگر نتونه موشکی داشته باشه که دقیق شلیک بکنه یعنی داشتن فعالیت هسته‌ایش عملاً بی‌مورد خواهد بود. تمرکزش رو بر روی این تغییرات داده. حالا جمهوری اسلامی به گفته اسوسییتد پرس داره تلاش میکنه موشک‌های با برد بالاتر و دقیق‌تر رو داشته باشه. اشاره هم بکنم به این موضوع زنگنه نماینده مجلس هم در همین مورد چند وقت پیش صحبت کرد که دقیقاً تأییدی بر همین فعالیت. اگه موافق باشین صحبتشو بشنوید. و الان تیم دیپلماسی و هسته ما مقاومت کردن. امروز ما نه از غنیسازی دست کشیدیم. من خواهش میکنم ما نقاط قوت خودمون رو تبدیل به نقاط ضعف نکنیم. ما بمباران شدیم، به ما حمله شد به تأسیسات هسته ما، اما نه ما از غنیسازی دست کشیدیم، نه اورانیوم رو در اختیار دشمن قرار دادیم و نه از مواضع موشکی خودمون پایین اومدیم. ما پریشب یکی از پیشرفته ترین موشک‌های کشور رو که تا الان به اصطلاح امتحان نشده بود امتحان کردیم و با موفقیت آمیز هم بود این امتحان. یعنی میخوام بگم در همین شرایط ما یه موشک قاره پیما رو داریم به اصطلاح تست امنیتی میکنیم. 570 موشک جمهوری اسلامی در طول جنگ 12 روزه به سمت اسرائیل شلیک کرده و حالا میفهمیم که چرا چینی ها تاکید بر این داشتن که پیش از این گفته بودن حاکمیت ایران و امنیت ایران برای ما اهمیت داره. البته اونا باز هم تاکید دارن به خاطر مسائل اقتصادی وارد جنگ های دیگه نشن، اما این نشان دهنده این هستش که چرا چینی ها در این مدت کمک کردن تجهیزات تولید سوخت های جامد به ایران برسه، کشتی هایی که بار سوخت جامد مواد اولیه سوخت جامد رو به ایران میرسونده. حتی بعضی از اخبار وجود داره که سپاه پاسداران مراکز تولید این سوخت‌ها رو به جاهای دیگه هم تاکنون منتقل کرده. اگر جمهوری اسلامی این تلاش رو ادامه بده که در واقع از نظر امنیتی شما فقط ساعاتی دیگه بیشتر فرصت ندارین از تحریم‌های بین‌المللی و جمهوری اسلامی بر این واقف بوده که احتمالاً این تحریم‌ها اعمال خواهد شد و اگه اعمال بشه نه تنها دیگه مسئله تحریم‌های آمریکا بلکه همه کشورها و شرکت‌هایی که با دست دوم و سوم هم با جمهوری اسلامی معامله کنن عملاً تحریم میشن. پس این سرعت رو کاملا برده بالا، چرا که اگر بتونه این حجم تولید سوخت رو افزایش بده به گفته کارشناسان امنیتی و اطلاعاتی و نظامی عملا میتونه به چرخه تولید مواد اتمی غنیسازی بالای خودش برگرده که قابلیت استفاده در حملات رو داشته باشه. و بگم که آقای لاریجانی وقتی تاکید میگه غربی ها گفتن موشکاتون نباید بالای 500 کیلومتر برد داشته باشه، نشان دهنده این هستش اونا تلاششون رو میخوان میکنن بار دیگه از ابزار نظامی یا ابزار ناامن کننده استفاده بکنن تا در مذاکرات بتونن شانس اینو داشته باشن که وارد این تحریم‌های جدی‌تر نشن. به نظر من ممنونم از تو همکارم اردوان روزبه اینجا در روبروی مقر سازمان ملل متحد در نیویورک. چون به فعال شدن مکانیزم ماشه اشاره کردی بگم که ساعت رسمی که این مکانیزم فعال خواهد شد شنبه ساعت 8 شب به وقت نیویورک خواهد بود که میشه 3:30 بامداد یک شنبه در تهران. فرزین ندیمی پژوهشگر ارشد امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن هم از همین شهر به ما پیوسته. آقای ندیمی مطمئنم که این گزارش اسوسییتد پرس رو دیدید و خوندید. چه نکته جالبی به نظرتون داره؟ چه نوع آزمایش احتمالاً کردن و چه مفهومی میتونه داشته باشه برای یک رویارویی احتمالی دوباره بین ایران و اسرائیل؟ بله، البته نکته جالب اینه که همزمانی
این عکس و تصاویری که از ایران ما دیدیم در مورد آزمایش موشکی یا راکت پرتاب ماهواره یا موشک دوربرد که البته در این مقاله بهش اشاره نشده بود، ولی به نظر میرسه که اینا مربوط به یک اتفاق باشن و نوع آثاری که باقی مونده روی اون سکو به احتمال زیاد نشون دهنده همونطور که اشاره شده در مقاله مقایسه وقتی که میکنیم با پرتاب 1401 راکت ذوالجناح میشه انتظار داشت که یا راکت پرتاب ماهواره ذوالجناح بوده از این سکو پرتاب شده یا اینکه یک موشک سوخت جامد با شرایط کیفیت مشابه بوده که از این سکو آزمایش شده. دقیقا نمیشه گفت. اینجا محلی بوده که از قدیم از ابتدای برنامه فضایی وزارت دفاع جمهوری اسلامی از اینجا از سال 1397 پرتاب راکت های ماهواره بر سفیر انجام میگرفته. بعد تا سال 97 که آخرین پرتاب سفیر از اونجا منفجر شد. آقای ترامپ هم اگه یادتون باشه عکس ماهواره جاسوسی اون رو با وضوح خیلی بالا توییت کردش. از اون به بعد راکت های ذوالجناح 2 مورد آزمایش شد سال 1399 و 1401 که راکت های سوخت جامد ساخت وزارت دفاع بودن. 3 مرحله، مرحله اول و دوم سوخت جامد بود و مرحله سوم سوخت مایع برای قرار دادن ماهواره با وزن 220 کیلو در مدار 500 کیلومتری. این اصولا راکت های پرتاب ماهواره از خیلی از جهات فناوری با موشک های دوربرد میان برد یعنی IRBM برد بیش از 3000 کیلومتر تا 5500 کیلومتر و همینطور موشک های قاره پیمای 5500 کیلومتر به بالا تشابه دارند و اشتراکات فناوری زیادی هست بین راکت‌های پرتاب ماهواره به ویژه از نوع سوخت جامد و همینطور موشک‌های قاره پیما و این نگرانی وجود داشته از قدیم و به خاطر همینم فشارهای سیاسی زیادی روی برنامه پرتاب ماهواره ایران بوده، به خاطر اینکه وزارت دفاع و سپاه پاسداران متولی این برنامه بودن و از بسیاری جهات نظامیان هستن که این برنامه رو اداره میکنن. نمیشه با اطمینان کامل گفتش که آیا این پرتاب نظامی بوده، به خاطر اینکه همونطور که عرض کردم اینجا پایگاه فضایی سمنان هستش و پرتاب‌های نظامی معمولا از پایگاه شاهرو انجام میگیره یا از قسمت‌های دیگه از همین منطقه سمنان، ولی یه احتمالی میشه در نظر گرفت اگر واقعا اونطور که ادعا شده این اولین موشک با برد بیش از 3000 کیلومتر ایران بوده که آزمایش شده، به خاطر تلمتری که نیاز بوده با این راکت داشته باشن و اون زیرساختارهای تلمتری که از قبل در اونجا بوده ممکن از همونجا استفاده شده باشه یا اینکه سعی کرده باشن که به نوعی در حقیقت از پوشش غیر نظامی و ماهواره بر استفاده بکنن، چون هیچ صحبتی از آزمایش ماهواره بر یا پرتاب ماهواره به فضا یا آزمایش زیرمداری ماهواره بر در این چند روزه نشده. میشه برداشت کرد که هدف نظامی بوده و سعی کردن که یک پیام برسونن به کشورهای غربی، ایالات متحده به ویژه و همینطور کشورهای اروپایی که برد این موشک به خوبی به تمام اروپا میتونه برسه، که بگن که ما چه توانایی‌هایی رو داریم آزمایش می‌کنیم و میتونیم بهش برسیم. آقای خامنه‌ای هم چند وقت پیش اشاره کرده بود به این موضوع که من دقت و برد موشک‌ها رو به صورت تلویحی گفت که باید اضافه بشه اگر نیاز بود و چندین بار هم کشورهای اروپایی تهدید شدن که اگر از رفتارشون رو درست نکنن ایران برد موشکاش رو به اروپا میرسونه. البته موشک‌های 2000 کیلومتری هم به بخشی از اروپا از همین الان هم میرسه، ولی خب طبیعتاً همزمانی این پرتاب تقریباً در آستانه سفر نیویورک میتونه نشون دهنده یک پیامی باشه که وزارت دفاع و نظامیان ایران میتونن بدن، ولی خب سپاه پاسداران هم یک برنامه خودشو داره برای هم راکت‌های پرتاب ماهواره از سایت شاهرود و هم موشک‌های سوخت جامد که میتونیم انتظار داشته باشیم در روزهای آینده شاید آزمایش‌هایی رو هم خود سپاه پاسداران رأساً انجام بده. آقای ندیمی، در جنگ 12 روزه ایران و اسرائیل میدونیم که جمهوری اسلامی تعداد زیادی از موشک‌هاش و همینطور لانچرهای اونها رو از دست داد. الان اگر یک درگیری دوباره صورت بگیره، به نظر شما مشکلشون بیشتر کیفیتی است یا کمیتی؟ یعنی باید بر دقت موشک‌هاشون بیشتر تمرکز بکنن یا تعداد موشک‌های انبار شده هم یک چالشه برای تهران؟
خب هر دو تا هست، یعنی هم از نظر کیفی هم از نظر کمیتی. حالا آقای قالیباف صحبت کرده بود که خرابکاری‌هایی صورت گرفته بوده در موشک‌ها که یه سری از اونها رو متوجه شدن، یه سریشو بعدا فهمیدن که موقع پرتاب موشک‌ها از مسیرش منحرف می‌شده و اینا رو قطعات چیپ‌های الکترونیکی خرابکاری‌های اسرائیلی انجام داده بودن که اینا منفجر بشن. اگه یادتون باشه 2023 هم گزارشی خود رسانه‌های رسمی حکومت داده بودن که در اتصالات کابل‌های موشک‌های بالستیک ایران متوجه شده بودن که مواد منفجره کار گذاشته شده بوده. از زمان پرزیدنت بوش پسر گفته میشد که برنامه‌ای برای ضربه زدن به برنامه هسته ایران در جریان بوده که آقای ترامپ در دوره اول خودش اینو گسترش داده. بنابراین میشه انتظار داشت که بخشی از اتفاقاتی که در موشک‌های ایران در موقع پرتاب میفته و پس از پرتاب میفته و اینا از مسیر خارج میشن و از وعده صادق یک حدود 20% موشک‌ها در حین پرتاب یا پس از پرتاب از مسیر خودشون خارج شده بودن، جاهای دیگه می‌خوردن و خب اینا تا یه حدی مربوط به کنترل کیفیت هستش، تا یه حدی هم میتونه مربوط به خرابکاری‌هایی باشه که در حین در ساخت انجام میگیره. حالا این قطعاتی که از خارج وارد شده، برخی از افرادی هم که در گیر ساخت موشک‌ها هستن ممکن جزء گروه مقاومت باشن که به عمد خرابکاری‌هایی رو در این موشک‌ها انجام داده باشن. آقای ندیمی، نمیخوام به هیچ پیش داوری انجام داده باشم اینجا، ولی خبری که در این ساعت‌های گذشته خیلی اینجا در آمریکا به خصوص جلب توجه کرده، این فراخواندن بسیاری از ژنرال‌های ارشد نظامی است به ایالات متحده آمریکا از سراسر جهان توسط وزیر دفاع که الان تغییر نام پیدا کرده وزارتخانه‌اش به وزارت جنگ. چه هست برداشت شما؟ به چه دلیلی فکر می‌کنید چنین اقدام غیر معمولی رو انجام دادن؟ بله، این میشه گفت برای اولین بار هستش که بیش از 800 نفر از فرماندهان ارشد، جنرال ها و آدمیرال های فرماندهی، یعنی فرماندهانی که نیروهای نظامی رو تحت اختیار و کنترل خودشون دارن، به مرکز فراخوانده شدن و قراره در پایگاه تفنگداران دریایی در کوانتیکو یک جلسه‌ای در هفته آینده برگزار بکنن. با نظامیایی که من باشون صحبت کردم خیلی ابراز شگفتی کردن که برای اولین بار چنین اتفاقی میفته. معمولا با ویدیو کنفرانس‌های امن این جلسات انجام میگیره، ولی اینکه این افراد از همه جای دنیا فراخوانده شدن و مرکز و فرماندهی‌های خودشون رو خالی کردن، هم از نظر بین‌المللی میتونه یه مقدار ایجاد یک ضعف بکنه، ضعف فرماندهی بکنه و همینطور هم یک نگرانی امنیتی در مرکز هستش و در اینا در یک جا در یک سالن اگه قرار جمع بشن که آقای هگز براشون سخنرانی بکنه، این اتفاق تا حالا نیفتاده بوده و از این بابت باعث نگرانی شده. دلیلش هم میتونه مربوط به برنامه‌های وزارت دفاع یا وزارت جنگ برای تعدیل ژنرال ها باشه. یک برنامه‌ای آقای هگز از زمانی که در رأس پنتاگون قرار گرفت داشت برای کاستن از ژنرال ها و افزودن بر سربازها تا نیروهای جنگنده رو زیاد کنه، به نسبت اونها ژنرالایی که احساس میکنه تعدادشون زیاده رو کم بکنه و از خدمت بازنشسته بکنه. ممکنه در این مورد داره میخواد که یک صحبت‌هایی بکنه در مورد تغییر ساختار فرماندهی در پنتاگون و در نیروهای نظامی. ممکنه در مورد استراتژی دفاعی ملی ایالات متحده که قراره متنش به زودی منتشر بشه، ممکنه بخواد سخنرانی بکنه و صحبت‌هایی در مورد استراتژی جدید نظامی آمریکا بکنه که صحبت از این هستش که به جای تمرکز روی منطقه پاسیفیک و چین برگرده روی دفاع از خاک ایالات متحده و از سرزمین مادری و به این مقدار زیادی از فرماندهی‌های منطقی و بین‌المللی خارج از خاک آمریکا رو جابجایی انجام بشه، پایگاه‌ها تعطیل بشن، یک سری از نیروهای نظامی برگردن به جاهای دیگه و ممکنه این تغییرات عمده ساختاری در وزارت دفاع رو میخواد اعلام بکنه به فرماندهی‌ها. ولی اصولا یک اقدام بسیار خیلی جدید هستش و بی سابقه بوده. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن.
دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا وقوع مشکلات فنی در بازدیدش از اینجا مجمع عمومی سازمان ملل رو خرابکاری نامیده و خواهان تحقیق فوری شده. آقای ترامپ در پستی در شبکه اجتماعی تروت سوشال گفته توقف پله برقی، خرابی تلپرامپتر و مشکلات صوتی اقدامات عمدی برای تضعیف او بوده. سخنگوی دبیرکل سازمان ملل اعلام کرده تحقیقات کاملی در این باره آغاز شده. مریم رحمتی از داخل سازمان ملل همینجا در نیویورک به ما پیوسته. مریم، آیا الان جزئیات بیشتری میدونیم که دقیقاً چه اتفاقی برای پله برقی و تلپرامپتر و صدای آقای ترامپ افتاده؟ خب یک بیانیه منتشر کرد قبلا سخنگوی دبیرکل سازمان ملل و توضیحاتی در مورد هر سه موضوع ارائه کرد. موضوع اول این بود که زمانی که ملانیا ترامپ و دونالد ترامپ داشتن وارد سالن مجمع عمومی می‌شدن، تلپرامپتر به این دلیل برای لحظاتی متوقف شد به خاطر اینکه خود فیلمبردار کاخ سفید داشت از بانوی اول و دونالد ترامپ فیلم می‌گرفت و عقب روی پله برقی حرکت می‌کرد و این باعث شده که سنسورهای این پله برقی فعال بشن و باعث توقفش بشه که حالا دقایقی بعد، تقریبا 10-15 دقیقه بعدش دوباره درست شد. من خودم اونجا بودم و دیدم و اون زمانی هم که پله برقی برای ملانیا ترامپ که داشت جلوی ترامپ حرکت میکرد متوقف شد و نزدیک بود که بانوی اول به زمین بخوره. در مورد موضوع دوم این بود که بعد از اینکه دونالد ترامپ وارد مجمع عمومی شد و میخواست سخنرانیش رو آغاز بکنه، تلپرامپتر، دستگاهی که معمولا دونالد ترامپ ازش استفاده میکنه که سخنرانیاش رو از روش بخونه، از کار افتاد و این موضوع هم باعث شد که دونالد ترامپ سخنرانی خودش رو طور دیگه‌ای آغاز بکنه و بگه خب زیاد به تلپرامپتر هم نیازی نداره. که در این مورد هم سازمان ملل گفت که خود کاخ سفید، یعنی کارمندان کاخ سفید بودن که این تلپرامپتر رو کنترل می‌کردن، نه کارمندان سازمان ملل. در مورد موضوع سوم که خود ترامپ هم این مشکلات فنی، حالا هنوز مطمئن نیستیم در این مورد، ولی گفته که این مشکلات عمدی بوده. موضوع سوم این بوده که صدا در سالن موقع سخنرانی ترامپ قطع میشه و اعضا نمیتونن سخنرانی رو در سالن بشنون. اون موقع هم سخنگوی دبیرکل سازمان ملل میگه که برای ترجمه همزمان یک لحظه در واقع صدای ترامپ قطع میشه و برای ترجمه همزمان بوده که در این مورد هم داره تحقیقات صورت میگیره. اما خود ترامپ در تروت سوشال یک پست طولانی رو منتشر کرده و گفته اینا مشکلات عمدی سگانه بودن که برای من اتفاق افتادن، خواستار تحقیق در این مورد شده و گفته که سرویس مخفی ایالات متحده آمریکا داره در این مورد تحقیق میکنه. و خب من از دفتر دبیرکل سازمان ملل هم در این مورد اتفاقا ساعتی قبل پرسیدم، ولی اونا گفتن که ما آماده ایم که هر گونه همکاری رو با سرویس مخفی ایالات متحده انجام بدیم تا مشخص بشه که چرا این اتفاق افتاده. به هر حال حواشی زیاد داره، همیشه سخنرانی‌های دونالد ترامپ و کلاً هر محفلی که میره حواشی زیاد داره، ولی خب این دفعه بسیار متفاوت بوده و همه چیز برمیگرده به روز سه‌شنبه و هنوز فقط 2 روز گذشته و هنوز باید منتظر باشیم و ببینیم که دقیقاً این مشکلات عمدی بودن یا فقط مشکلات فنی بوده که اتفاق افتاده و دونالد ترامپ خیلی روش عصبانی شده. طرفداران دونالد ترامپ، اینفلوئنسرهای ماگا و حتی مجریان فاکس نیوز میان در مورد این موضوع اطلاعاتی رو منتشر میکنن که هنوز این اطلاعات تایید نشدن و همچنین خود مجری فاکس نیوز اومده مثلا میگه که ما باید سازمان ملل متحد مقرش رو در نیویورک بمباران بکنیم. خب اینا همه موضوعاتی هستن که ما در 2 روز گذشته شنیدیم، ولی هنوز دقیقاً مشخص نیست که این اتفاقات عمدی بوده یا خیر. اما خود کاخ سفید، خود کارولین لویت هم در این مورد واکنش نشون داده و گفته به نظر نمیرسه که این اتفاقات تصادفی بوده باشه. به هر حال باید منتظر باشیم و ببینیم که نتایج این تحقیقات چه خواهد بود. ممنونم از تو همکارم مریم رحمتی از داخل مقر سازمان ملل متحد در نیویورک. و ممنونم از شما که همچنان بیننده پوشش ویژه برنامه 24 هستید. از 82مین نشست مجمع عمومی سازمان ملل متحد اینجا در نیویورک تصاویر زنده رو دارید از داخل مجمع می‌بینید. فردا روز بسیار مهمی خواهد بود. نخست وزیر
اسرائیل بنیامین نتانیاهو اولین سخنران صبح خواهد بود. بناست که فردا تظاهراتی در اطراف سازمان ملل متحد در اعتراض به حضور او هم صورت بگیره. طبیعتا پوشش ویژه ما فردا پس فردا هم از اینجا در نیویورک ادامه خواهد داشت. ممنونم که بیننده پوشش ما هستید. خبرهای بیشتر در مورد تمامی حواشی مربوط به 80مین نشست مجمع عمومی سازمان ملل متحد رو میتونید در تلویزیون ایران اینترنشنال و همینطور از طریق وبسایت ما ایرانینتل.com و طبیعتا شبکه‌های اجتماعی ما دنبال بکنید. تا فردا و روز 4 پوشش ویژه‌مون از مجمع عمومی سازمان ملل متحد اینجا در نیویورک از شما فعلا خداحافظی میکنم.